هویج خریدم. آب هویج درست کنم. سریع. نیتا شکونه. چرا شکونه شما؟ نه دیشب بیرون خوابیدی؟ حال کردی؟ خوب بود؟ خنک بود مگه نه؟ آره بیا بشنید صدا اویا انگار نه این شیر خرابو بیه ایدی کورمه خدایا چقدر میتونم خرابش خوی ها اصلا متوجه نوبی زندگی آبور توش متوجه ما برو بیرون سورا دیدم خسته ما بزنم نفس بگیره برو برو دیدم خیسه لینا زانوات خیس میشه بلند شما لباس ببین لباست خیس شد کامل چقدر او بشیخ خواب نه ماما بذار بخوابه نه بس بونجش نکن ایدینه نیاز به کمک کسی دارم با او رفتار و اون منشی که داشت به نظرت فکر کنیم مدرسه برگردمش چه وقتی کار نه ماما نه برو تو اتاق با اسباب بازی بازی آی او داخل چه سنجینه ها رستداش که بیا کمچت کنه چمرت ازیاتی بوی واقعا قشنگ طرف شده حالا منظم فعلا قضاوت نکن بیل تا بینیم واقعیت شنه به نظرت قضاوته به نظرم که هیچ قضاوتی نیست و پراسر حالا درست خیلی کارش مشکوکه ولی بازم به نظرم عجله نکن فرد اول زندگیشم هر اتفاقی واسه باید بگو به غیر از اینکه بخوام خیانت کنم دنبال شدم تا ببینم من حدسیاتم درست بیدم اگر درست بیده اصلا اون نمیستی چون نیازی اشنم با قول خوش یه 50 تومنته ساختکارش 3 وامسه هر ماه هم خوب دارم بریزیمش وامه همون وامه به یکی قرضتون رو بدنش که ده فعلا سایش هم زنده این بده وقتی آرای اتفاق سش واسه آجا که همه اتفاق بعد پسر هم آدم بعضی آجی بیا مثلا خیلی سخت بید آشپز کنم بخواه میتونیم این الان هم بابا
چهارش پسند همینطور ها؟ همینطور شیره اینه که باید درست کن درستش نکی؟ درستش شده دوباره خراب سلام نمی‌رسید خب فرستم چیز سنگینی نبینید دمش میام خواستم بپرسم آچار حسی بیانه باز کنم؟ خب درستش کنم ایدی نه میخوای نیازی نیست خب برای بازش کنم درستش کنم تو فقط باز کنیم ببرا آچار بیا تا بازش کنم اصلا چیز سختی نیست قبل از تو خب من بخواره این کار رو انجام دارم من دوشانه امروز قرار داری با رفیقه خب برای دستی تا بشو صابونه تا بخور چیکار کنیم؟ لحظه آچار رو جا تا پنج خب. بازش کنیم خب بازش کنم بگی برای با قرارت برس میخواده خرابکاری نمیخواد درو نکن ازه بلدی بازش کنی؟ نه یو ایدی فکر کنه 4 تا پیچ باز کنم کاری داره منم کارم خم همیشه انجام میدم نیاز به کسی بطری همساله آچار بسونم یه آچاره خیلی آچار داری دایل کوچولو نه نارم که من لباس عوض کنم برو بشت درستش ماشین نخواهم چنه؟ اونم کار دارم اونم بیرون خب نیاز داشتم اون شیره برم هستی شیری داخل بیرون زن کارتی هستن خیلی زن نگفتی هیچی باید اوش بره همین مانو باید اونم ای با ما آشپزخونه‌مه میشتیرش خرابی کلا او هم موکت گیرم هم فرشه خواستم همین موکت فرشه برم اون رو بشورم این شیر مغزش خرابه محمد این ایدی یه هفته پیش را درستش که حالا ما شوهر خوب میده شوهر فشار او که زیاده در از آن زیرش کلا هم شاید شیر بر عوض کنه چونه؟ دیدم؟
وای بابا. بیا شیر رو بیا وای بابا تا اینا رو جمع کنیم. بیا. ایدی ترین نانه بارونه بومینا؟ خواه فرشه رو برو بیتاش. فرشتش تو خبر؟ اماش برم شو. دیدی شو کورم؟ جای دیگه. نه یه پاشو. دو تا پتو هم دارم ایدی با خود باش. پاشو بیا. نه پاشو. ماما خوبی؟ ما ایگم ایدی اگه اورو یه زنگی هم بزن. همین فرش وسیله لخوابیار خود حتما زنگم بزن. هیچ نوع فقط اگر رسیمونن زنگم بزن. تا رسیدم مشتون زنگم بزن. خدا حافظ. سیجا چیکارش داری؟ یه جای خوابه. مطمئنی؟ من کوله کنم. ایدی بگو باید تو عدا بیا خب. بیا شروع. هر بازم مثل بیا. ها میرینه باز کفشنم شاله یارمشون. تبرک برو تو. همین رو کنم که برم. خب برم اینه آشغال نمی. نه نمیخواه بود. نبرمش؟ نه میشته. چه؟ من دیگه کار دارم. نمیشته مامان تیره موری چه کامی نمیدونم. ممتنه میتونی؟ اوه میتونی بیاد؟ کوکی؟ باید که مطاق حرفی هم بایدی. باش. اونم بنویس از صف ایدی. من دیگه خیلی از این بود برم. راحت شو تزرینه دوله خیسی لینا برو جلو نه نه مامان برو خونم آنجا خب؟ میگی باشه؟ چه کنم؟ ساشا بگی نگه؟ خوبه خدش کنی منی به بالا. خدا نده سلام بذاری ماشین کردی؟ به بخش خواهش.
نظرت کار درست کنیم هر روز داریم تعقیبش کنیم؟ باید مطمئن با باید مشخص رو بسیم، باید مشخص رو رابطهشون در چه حده، مثلا دلیل بی اتفاق چنه. هرچی بود 5-6 ماه باهاش زندگی کردم. یه رفتاره خوبی داشته، رفتاره رو بدیم. اگه رقم دلیل این کار داشته. نه اگه اعتمادی نبود خب نیبو زندگی کنیم. نه یکی بخوام برگردم وش، نه اصلا به هیچ عنوان، به خاطر دروغلی که گفت به هیچ عنوان مدنی برگردم وش. ولی خواهم ثابت اصلا چه بی چه اتفاق واسه، به چه دلیل این اتفاق واسه، چه چیزی مثلا زندگی کم نامسیش یا چه اتفاق خاصی واسه که آقا باید مثلا به خوش اجازه به کسی ده بره، یا این فرد مال گذشتهش بی یا هر چیزی دیگه. من مثلا او قرار مال چی بی؟ من با بفهمم. آره دیگه حق تو که بفهمید چه بی. انده ای که بگی دوباره برگردم باید زندگی کنم اصلا. چه بی؟ ما اشتباه دیام نه ولی احساس کم ایدی خواست بالغه دور ما بزنه. خب شاید شوخی که باش. نه احساس کم خواست بزنه یه دفعه خوش کنترل که و خندست. احساس کم نه در مورد جریان دوش قصه باید صحبت نکی یا؟ اصلا چی بهش نگویی؟ چه؟ یه چیز خامسی خوب مشخص شده، اندازه ها مشخص شده. میخوام فقط یه نه ثابت کنم که چه بابی دلیل این کارش چی بی، مثلا نزنش باهاش ای که بگی وقت پیچه حواست میخوام به این کنم. نه خبرمونو با مامینو سیهمیو زیاد مهم نیست بره یا نه، از او به بعدش مهم نیست. فرشه رو پیاده کن خالی کن. رضا دوباره قرار داده؟ آخرش خدش کنی؟ یه جا بفهمم مثلا این دو هفته من بفهمم باید فکر کنم مشخص رو بود باید بفهمم چه بسیدن. آره ماشین رومه چه؟ احساس اون گویک و دستی عقب بومه شک کرده؟ واسم شک یواشتر بره گمش نکنم اگه گمش کم ده حیحات
همین سمت رو مطمئنی؟ عادیمش گمش یا منظم نه مستقیم رو احساس چیم یه نه؟ میره باز چه کنم؟ بذار کنار نخواهدش کنم میره باز خب نیا بخواد جفتش بزن کنم بقیل طور نیست ما نبینه شیشل دودی هن اه بله شیشل دودی هن معلوم نیست اینجوری چوبی اکنون رای شیره بده درست کن چی کنه؟ کمر آقا اومه ستخل کن اومه حالا چی شد شدی بنده خدا همه شیر درست کن بله شیرینی فروشی نظر شیرین فروشی رفته سی چه؟ کیک بس چشتی چون چه یا؟ همون مسیره که چه سمت چه؟ همون دور اروزی انگار عجبا چی کنی الان؟ شکر سمت چپ رو حواسه بگمش نکن زیت عبر گم نبوه خیلی داره با سرعت یه مستقیم نکنه دورزی پیچه اسم کوچه
تا سمت چپ. چی میگه از کوچه برای دونه خواهد کنه. من ماشینه بینم ماشینه برام بالاتر از پشت و درخت میام. خب خیلی پیاده ببرین جلو. رم برن ها. بیا از این ماشی بره. از این کناره بچون حواس بیا بیا با این ماسک بزنی. از او چی معلوم نبود. چی کنن؟ کیک انگار نوازش. فکر خداحافظی چه خبره؟ چی کنم؟ فکر خداحافظی چه؟ میگم برم جلو با دوار صحبت کنم. ولی خصیص دوار نشسته. فکر کن رای چه بیاره. سکا دوارمون نشست. رای چه مویستش. یه چند ماه تازه سیمی کیک هم دسته. تولد نیاد کنم؟ بحثی کنم؟ بس روبی کیسه بس روبی یه قایمه بیایبر چوبی برم تو دوار؟ تو دوار؟ خشم بیته ولی ساخا بره بطورن خواهد کنه بره چی خواهد چه کنه؟ قرار چه بکنه؟ به نظر دوار چی بی؟
قیافش از دور مشخص نبینه نشون قیافش. البته فرقی هم نداره چی بود وقتی داره دروی کنه در چی خواب الان این کیک خواه چی کنه بنظره؟ نه حتما رپس شده برم مونمو چه؟ بده ها؟ یه خود که تاپسین کار دارم فکر نکنم تاپسین دارم مطمئنی؟ راست چقدر عجله داری؟ الان برم مونمو بره نهاتم بگو من بیرون کار داشتم الان خیلی چی کنی؟ مونمو ببینم کلا نخیلی چی کنی؟ هیچی باید یه سرشی هم مشخص رو بسیم برم خوشم جوابش میدیم خواب بگو چی؟ الو خوبی کنی؟ برم رو ببینم درست باید سرشی هرسی مشخص رو بینم من یوگو تلاق مش بسیم میانم سلام Dime mi pezuelo y una hora. Serrano, ¿no? ¿Usted? No sé, no. Nasıl olur? Özayn da hangi avlu düşünüyor? خب زن خبراسیون Ha, Firasyan'ı خیلی زنگ Zaten devam ne değil? Derasyan da var, derasi. نه مثلا من رسیده لوازم Hava. امیر حسین داره باز کمکیه دختر ماجرای سلام نه نزم شامل شد بعد روشن سنسی روز دختر روز سرشن میشه حالا قولی بود من سیله نسته؟ باشه ما بذارمش اینجا چشم آره ماما آره برو الان روشن بکنم خبرات آره